نارین قلعه که از جاهای دیدنی میبود به شمار میاد، در استان یزد شهرستان میبود واقع شده. این قلعه با شکوه در فاصله 50 کیلومتری شمال غرب یزد روی تپه‌ای به ارتفاع 25 متر قرار داره. برای رفتن به نارین قلعه باید به میبود، میدان شهرداری، بلوار امام بریم تا بتونیم این قلعه رو ببینیم. در ایران قلعه‌های مختلفی به چشم می‌خورند که به نوعی بیانگر تاریخ شهرسازی مصور هستند که از دوران باستان برای ما به یادگار موندن. نارین قلعه میبود بعد از ارگ بم یکی از بزرگترین قلعه‌های خشتی ایران هستش که دارای ساختاری مانند ارگ بم هست و به همون اندازه چشم هر بیننده‌ای رو به خود خیره می‌کنه. این قلعه در سال 1354 هجری شمسی به عنوان یکی از آثار ملی ایران به ثبت رسید و بر بلندترین تپه شهر میبود طوری قرار گرفته که به سراسر شهر میبود اشرافیت داره. با وجود استحکام بنا و آسیب‌های اندکی که در طول چند هزار سال گذشته این قلعه قرار گرفته، بخشایی از این قلعه متاسفانه که شامل برج‌ها، خندق و حصار بیرونی هستند در دوران پهلوی تخریب شد. این قلعه در اصل شامل 5 حصار، 4 تا برج بلند استوانه‌ای که در حال حاضر فقط حوزه مرکزی اون باقی مونده. نارین قلعه سازه‌ای با شکوه و تماشایی هستش که برای دوستداران تاریخ چند هزار ساله ایران بسیار جذاب و پرهیجان هستش. مساحت این قلعه حدود 3 هکتار و در 7 طبقه قرار گرفته که دارای برج و بارو و دربندهای متعدد هست و بالای تپه‌ای مسلط بر شهر میبود هست. قطر پایین ترین حصار قلعه که قسمت بزرگی از آبادی میبود رو در بر می گرفته 5 متر و در بعضی از قسمت ها به 20 متر می رسیده. نارین قلعه دارای اتاقهای متعدد بوده که در حال حاضر فقط قسمت های کوچکی از اتاقهای توش موجود هست و بسیاری از اونا نیز به علت قرار گرفتن تو طبقات پایین و ریختن راهروها هنوز کشف نشدن. این قلعه دارای 4 برج گرد بلند هست که امروز ازش باقی مونده فقط قسمت مرکزیش هست. این قلعه در کل از 2 قسمت اصلی برای سکونت و زندگی انتخاب شده بود که به 2 بخش بالایی و پایینی شهرت داره. بخش پایینی شامل قسمتی است که مردم نشین، مسجد، حمام و گذرگاه‌ها و دیگر بخش‌های شهر رو شامل می‌شده که در معماری به اون شادستان می‌گفتن و امروز تقریباً اثری از اونا باقی نمونده. قسمت بالایی موسوم بوده به قسمت حاکم نشین و دارای ساختمانی بوده که در 3 طبقه احداث شده بوده که از
درب سوم شروع می شده و با حرکتی تقریباً حلزونی شکل در بخش شاهنشین به پایان می رسیده. سوراخ‌هایی به عنوان روزنه در بخش بالایی دیوارها قرار گرفته بوده که نور رو برای فضاهای سرپوشیده تأمین می‌کرده. از نکات معماری جالب توی ساخت این مجموعه میتوان به حفر خندق اشاره کنیم که زیر اون تا امتداد 1 فرسنگ ادامه داره. همونطوری که تو شهرهای مختلف ایران تو قلعه هاش حفر خندق یک قسمت از بخش دفاعی شهر بوده، توی طراحی این قلعه نیز حفر خندق با هدف امور دفاعی و نظامی و برای مقابله با تجاوز صورت می گرفته. از نکات جالب در مورد این مکان تاریخی میتونیم به حضور شبکه‌های زیرزمینی قابل تردد اشاره کرد که معماران اون دوره اونا رو برای تدارک و مایحتاج زندگی از جمله آب و غذا احداث کرده بودند. راههایی که گفته میشه هرگز توسط هیچ بیگانه‌ای نتونست فتح بشه. بعضی از باستانشناسان قدمت سکونت در این مجموعه تاریخی رو حدود 3 تا 4 هزار سال قبل از میلاد برآورد کردند و به نظر میرسه که نارین قلعه از کهن‌ترین تمدن‌های بشری در استان یزد باشه. نارین قلعه در گویش محلی به نام نارنج قلعه هم شناخته میشه که روی تپه‌ای مرتفع قرار گرفته که با قرارگیری روی اون میتونیم به تمام قسمت میبود اشرافیت داشته باشن. این قلعه به لحاظ ساختار دفاعیش هم با 5 حصار و دربند از ساختار پیچیده و منحصر به فردی برخوردار بوده که تقریبا نفوذ دشمن به داخل قلعه رو غیر ممکن می ساخته. ظاهرا نارین قلعه تا قرنهای اولیه اسلامی هم محل سکونت بوده و سپس متروکه شده.